کمیته اولتوی فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که راننده و 4 مسافر یک ماشین با وجود سر و زیر شدن به یک ورطه عمقش 15-20 متر در موضع رباط ناحیه عینی خوشبختانه همه زنده ماندند. همه آنها جوانان از 18 تا 22 ساله بودند. بنا به این منبع صدمه صبح 23 اپریل ساعت 8:03 در کیلومتر صدم شورای دوشنبه خوجند در موضع رباط جماعت شهرک زرافشان ناحیه عینی رخ داده است. ماشین تمغه تویوتا کمری که تحت اداره یک ساکن 20 ساله پایتخت از دوشنبه به سمت خوجند حرکت میکرد، در این قسمت راه در ساحل فوندریا با یک جریه عمقش تا 20 متر سر و زیر شده است. در نتیجه راننده با 4 نفر همسفرانش جراحت‌های وزنه جسمانی برداشته از جانب نجات دهندگان ریاست کمیته اولتوی فوق‌العاده در وادی زرافشان از داخل ماشین بیرون آورده شده به بیمارخانه ناحیه عینی بستری کرده شدند. عین حال آنها تحت نظارت طبیبان قرار دارند. گفته می شود در اطلاعیه کمیته اولتوی فوق‌العاده هر سال بر اثر صدمه ها در تاجیکستان تا 400 نفر جان باخته، بیش از 1200